بابا. باده نمیذاره آدم راحت کارشو بکنه. ها؟ قشنگ روشن میشه ولی باد نمیذاره که. کجا میخوای بری؟ بشین دیگه، نشسته دیگه. کنار من بشین، از جات تکون نخور. اینا رو نچیدی؟ گفتم یه ذره طلایی تر شه، سبز یه ذره. یک و دو و سه و چهار تا. یه دونه، دو تا، سه تا. ببین سبزه هنوز سبزه. شب که رفتم بیرون بودم خب چراغشون روشن و اون همیشه اونجا چرا خوابیدن. اونجا خوابیدن. نمیدونم. نوبت کشیدن. آخه تاب مزه میده نه؟ اول اون میزه گذاشته بودم، دیدم خیلی بلنده، این ارتفاعش بهتره. آشپزی نشسته هم ای داری؟ بله؟ آشپزی نشسته ای داری؟ نداری؟ اینقدر دوست دارم زنی حسیر بذارم سفره گازو بذارم قشنگ نشسته آشپزی کنم. آقا بهرام بی زحمت ماهیتابمونو هم بزن دیگه. یا علی. از شلوار چه خاکی بلند میشه. اون روز بله تشکر میکرد. خب از آقا برام تشکر کن. بقیه کارا رو میبرم داخل انجام بدم. پذیرایی رو تو کردی از من تشکر. وا آقا من در اول خودم بعد زیر سایه تو دیگه نه.
کشورمان باز می‌گردد. کوبا آخرین مقصد آقای رئیسی در این سفر. رئیس جمهور پیشنهاد در زمینه مهاجرت معادن بسیار علی دارم به خصوص صدای چی بود؟ مطلب دیگه هم اینجا گلوله بود؟ وحشی سازی بسیار شکاری؟ رئیس جمهور به بازدید از مرکز مهندسی ژنتیک هاوانو هم رفت. مرکزی که همکاری 40 ساله با انستیتو پاستور ایران کرد. ما در زمینه‌های مختلف میتونیم با هم همکاری داشته باشیم. خب بحث آقای رئیسی با پترو و بازرگانان کوبا هم دیدار کرد. انشالله در کنار این خواسته است با پایان دادن به جنگ در چای منطقه می‌خوری؟ عربی در تو مقابل نه، حاضر میشی صهیونیست‌ها که چای متحد بخوری. شود. قلبم به درد اومده. برای من خیلی سخته که تو بیمارستان تقریبا هر روز یک اقدام خشونت‌آمیز یا قتل روی می‌دهند. آمارهای نهادهای اطراف هشدار دادند. ورود شباب با انتقاد حقوقی هم مواجه شده. فلسطینیان در منطقه سبز می‌دهد که آنها ما را دشمنان خود می‌دانند و با دیدگاه امنیتی با ما و رفتار همدستی دست‌های امنیتی با رؤسای باندهای جنایتکار نشان می‌دهد اسرائیل به تجزیه این چیزی مونده؟ وزارت دفاع روسیه از دفع 7 حمله جدید اوکراین در محورهای دونتسک و زاپوروژیا و کشته شدن بیش از 630 زمین اوکراینی خبر داد. وزارت دفاع روسیه همچنین از این جاسوسی اوکراینی هم در حملات نیروهای روس نابود شدند. طبق اعلام وزارت دفاع روسیه 134 مرکز کنترل و تجمع نیروهای اوکراین و 4 انبار ذخیره مهمات جنگی آنها منهدم شدند. وزارت دفاع اوکراین هم از پیشروی 3 کیلومتری نیروهای این کشور در جبهه باخموت خبر داده، اما گفته نیروهای روسیه مقاومت سرسختانه‌ای دارند. معاون وزیر دفاع اوکراین گفت ارتش این کشور در 10 روز گذشته در شرق و جنوب توانستند حدود 100 کیلومتر مربع را